جمشید مشایخی، هنرپیشه سرشناس ایرانی در سن 85 سالگی درگذشت. آقای مشایخی چند روز گذشته به علت بیماری در بیمارستان عرفان تهران بستری بوده است. در آخرین پستی که در صفحه اینستاگرام مشایخی منتشر شد، آمده است پدر ما ساعت 9 امشب 13 فروردین 1398 در نهایت آرامش به سفر ابدی رفت. تشکر ویژه از همه عزیزانی که همواره به ایشان لطف و محبت داشتند. روح ایشان شاد و یادش گرامی باد. نغمه و سام مشایخی. سام مشایخی فرزند این بازیگر پیشکسوت با تایید این خبر اعلام کرد جمشید مشایخی ساعت 21 امشب در بیمارستان عرفان تهران به دلیل ایست قلبی درگذشته است. او توضیح داد که پدرش از آغاز تعطیلات نوروزی بستری بوده است و از همه خواسته در این باره اطلاع رسانی نکنند. فرزند جمشید مشایخی بالا بودن کراتین خون و نارسایی ریه و قلب را دلیل بستری شدن کمال الملک سینمای ایران در بیمارستان اعلام کرد. تهمینه میلانی نیز در صفحه اینستاگرام خود نوشت استاد جمشید مشایخی، هنرمند برجسته ایران، ساعتی پیش به گفته نزدیکان ایشان در نهایت آرامش از میان ما رفت. تسلیت به خانواده محترم مشایخی و همه سینما دوستان. یادش گرامی باد. مشایخی از بازیگران پیشکسوت و چهره های ماندگار سینما، تئاتر و تلویزیون در ششم آذر ماه 1313 در تهران متولد شد و تحصیلات را در رشته تئاتر ناتمام گذاشت و در سال 1336 به استخدام اداره تازه تأسیس هنرهای دراماتیک درآمد و به عنوان بازیگر کار خود را در برنامه نمایشی کانال سوم غیر دولتی آغاز کرد و از سال 1339 مجموعه تئاترهای متعددی را بازی کرد که از میان آنها به زعم معتقدان نقش بزرگ آقا در نمایش میراث اثر بهرام بیضایی که در سال 1346 اجرا شد مهمترین اثر او محسوب می شود. خشت و آینه ساخته ابراهیم گلستان نخستین نقش آفرینی مشایخی بود و بدین ترتیب همزمان با تئاتر در سینما نیز حضور موثری یافت. او دارای نشان درجه یک فرهنگ و هنر بوده و فعالیت هنری خود را پیش از انقلاب اسلامی در سال 1336 با بازی در نمایش وظیفه پزشک آغاز کرد. با فیلم کوتاه جلد مار در سال 42 مقابل دوربین رفت و دو سال بعد با فیلم خشت و آینه وارد سینما شد. این بازیگر پیشکسوت در بیش از 90 فیلم سینمایی و 50 سریال بازی کرد که با نگاهی به تمام این فیلم ها آثاری دیده می شود که سازنده آنها یا از کارگردان اولی ها بودند یا در زمانی که مشایخی در آثارشان بازی کرده از افراد به شناخته شده ای در سینما نبودند. او در همین مورد علت پذیرفتن بعضی نقش ها را کمک به کارگردانان آن فیلم دانسته است، حتی اگر به کارنامه بازیگریش لطمه وارد شود. مشایخی در دوران فعالیت هنری خود دو سیمرغ بلورین بهترین بازیگر نقش اول مرد را در جشنواره فیلم فجر به ترتیب برای فیلم‌های کمال‌الملک و گل‌های داوودی دریافت کرد. او همچنین جایزه بهترین بازیگر نقش مکمل مرد را برای ایفای نقش در فیلم بانوی من در هفتمین دوره جشن خانه سینما گرفت و نامزد دریافت تندیس بهترین بازیگر نقش اول مرد در سومین دوره جشن خانه سینما شد و جایزه بهترین بازیگر مرد را برای بازی در فیلم پدر بزرگ از جشنواره بین‌المللی پیونگیانگ به دست آورد. این هنرمند تا به امروز ایفاگر نقش‌های متفاوت و ماندگاری در ژانرها و سبک‌های مختلفی در سینما و تلویزیون بوده و با کارگردانان برجسته‌ای در طول تاریخ سینما همکاری کرده است. از جمله آثاری که او در آن ایفای نقش کرده است می‌توان به بازی در فیلم‌های گاب، قیصر، شازده احتجاب، سوت دلان، خانه عنکبوت، کمان‌الملک، گل‌های داوودی، آوار، پدر بزرگ، تلسم، صبح، روز واقعه، خانه روی آب، یک بوس کوچولو، جرم
و 1359 و مجموعه های هزار دستان، داستان های مولوی، سلطان صاحب قران، امام علی علیه السلام، پهلوانان نمی میرن و ستایش اشاره کرد. مشایخی در حوزه تئاتر هم فعالیت های موثری داشته و برای اولین بار در سال 1339 در تئاتر بعد از 30 سال به کارگردانی علی نصیریان بازی کرد و در فاصله این سالها تا 1352 در حدود 10 تئاتر حضور داشت و با هنرمندانی چون علی نصیریان، عباس جوانمرد و رکن‌الدین خسروی همکاری کرد. پس از انقلاب او مدتی مدیر اداره تئاتر شد تا اینکه بیماری باعث شد از نمایشی در حال تمرین بیرون برود و بعد از آن برای سالهای متمادی نمایشی دیگری کار نکرد، اما در مقابل در سینما و تلویزیون حضور فعال و پررنگی داشت و خاطرات ماندگاری را در ذهن طیف وسیعی از مردم ایران بر جای گذاشت. گاو، قیصر، شازی احتجاب، سوته دلان، خانه عنکبوت، کمان الملک، گلهای داوودی، آوار، پدر بزرگ، تلسم، سرب، روز واقعه، خانه روی آب و یک بوس کوچولو و سریال های هزار دستان، داستان های مولوی، سلطان صاحب قران، امام علی و پهلوانان نمی میرن برخی از آثار مهمی است که مشایخی در آن نقش آفرینی کرد. در سال 1385 مستندی هم برای این هنرمند تولید شد که کارگردانی آن را الهام قره‌خانی و امیر مهرتاش مهدوی انجام دادند. این مستند با حضور 65 هنرمند و با گویندگی پرویز پرستویی تولید شد. جمشید مشایخی یکی از مردان میانسالی بود که به مدد همکاری در 5 فیلم با علی حاتمی و آثار درخشانش توانست جایگاه‌های ماندگار به دست آورد. به قول حاتمی او بهترین کسی است که دیالوگ‌های شاعرانه اش را می‌گوید. دیالوگ‌هایش در سوته دلان را به یاد بیاورید یا در هزار دستان و حتی کمال الملک را. البته بازی‌های درخشان مشایخی صرفاً به آثار علی حاتمی محدود نیست و حتی بازی او در فیلمی چون یک بوس کوچولو نیز در خاطره‌ها باقی است. تنوع نقش‌هایی که مشایخی در طی سال‌های متمادی بازی کرد و هر یک نظر منتقدان و اهالی فن را به خود جلب کرد، نشان از قدرت بالای بازیگری او داشت. او در سال 1363 بابت بازی در دو فیلم گل‌های داوودی و کمال الملک برنده سیمرغ بلورین بهترین بازیگر نقش اول مرد جشنواره فیلم فجر شد. این هنرمند پیشکسوت در سال‌های اخیر گلایه‌مند بود که به قدر هم قطارانش قد ندیده و همین مسئله در یک فقره منجر به حواشی و جنجالی نیز شد. از مشایخی 3 فرزند به یادگار مانده است: نادر، نغمه و سام. شاید شناخته شده ترین آنها نادر مشایخی رهبر ارکستر باشد که خبر فوت پدرش را رسما تایید کرد و اعلام کرد این دیگر شایعه نیست که ای کاش باز هم شایعه بود و استاد سالهای بیشتری در میان جامعه هنری و مردمان این سرزمین بود و تجربیاتش را به نسل‌های بعدی سینما انتقال می‌داد. جمشید مشایخی چندی پیش درباره رأی خود به روحانی گفته بود: اگر به عقب برگردیم از کسی حمایت نمی‌کنم. اگر کسی از صحبت سیاسی من ناراحت شده، از او معذرت می‌خواهم. در 10 مهر 97 نیز شایعاتی درباره درگذشت جمشید مشایخی ایجاد شده بود که او در صفحه اینستاگرام خود درباره این شایعات نوشت: در بند آن نیم که به دشنام یا دعاست، یادش بخیر هر که مرا یاد می کند. متاسفانه عده‌ای با اخبار کذب باعث ناراحتی دوستان و آشنایان بنده می شوند که نمی دانم هدفشان چیست. از همه عزیزان به خاطر این خبر عذرخواهی می کنم و عرض می کنم به لطف خداوند در سلامت و صحت کامل به سر می برم. خاک پای ملت ایران. در آن زمان خیلی از بازیگران به عیادت جمشید مشایخی رفته و انواع سلفی را با او می گرفتن که رسول صدر عاملی، کارگردان سینما و فیلمنامه نویس در صفحه شخصی خود در اینستاگرام نوشت: عیادت از جمشید عزیز در بیمارستان. یعنی چی اینجور عکس گرفتن؟ همشون آرتیست و همکار هستن و به نظرم اشکال از کسی است که اینجور وقتها عکس میگیرد و همه را هم وادار میکند به او و دوربینش نگاه کنند.
چندی پیش فیلمی از جمشید مشایخی درباره تختی در شبکه‌های اجتماعی پخش شد که جنجال آفرین شد. مشایخی با بیان خاطره ای از تختی گفت: من شیفته جهان پهلوان تختی بودم. روزی از خدا خواستم اگر در کارم موفق شدم 1000 این مرد آدم به خاکی شوم. اما جهان پهلوان تختی با زنی ازدواج کرد که از طبقه خودش نبود و همیشه او را در مجالس مختلف مسخره می کرد. لذا تختی اگر با او زندگی می کرد تختی نبود. اگر طلاق می داد هم تختی نبود. تنها اگر خودش را می کش تختی بود. وی گفت: روزی علی حاتمی که می خواست داستان جهان پهلوان تختی را بسازد، گفتم تو نمی توانی بسازی، چون اکثریتی او را قبول نمی کنند. گفت: 48 به من وقت بده. بعد برگشت گفت: تختی با دو بند سیاه و تختی با دو بند سفید کشتی می گیرند. سیاه سفید را ضرب فنی می کند. بغلش کردم و ماچش کردم و گفتم این درسته. با صراحت معتقدم او خودکشی کرده است. این بازیگر در رابطه با اظهار نظر تند و تیزش در جشن منتقدان سینمایی درباره مرحوم عزت الله انتظامی گفت: من هیچگاه رقابتی با آقای انتظامی نداشتم. ایشان 10 از من بزرگتر بود و با ایشان مسئله ای نداشتم. اساساً در جشن منتقدان منظورم با ایشان نبود، بلکه با افرادی بود که هیچ کس را نمی بینند. و در خصوص عشق به همسرش گفت: من در زندگی به جز تئاتر عشق دیگری نیز داشتم و آن عشق به همسرم بود. داستان عاشقیم به سال 1336 باز می گردد. همسرم از خیشاوندان ما بود و وقتی به عیادت مادرش که در بستر بیماری بود رفتم، با او صحبت کردم و دلبسته و خرابش شدم. آنقدر عاشق شدم که همواره وحشت این را داشتم که نکند به او نرسم و از این قصه گریه می کردم.